حالا احوالتون چطوره؟ توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که ما چجوری توی هلند با یه مدیریت خیلی ساده کلی توی هزینه هامون صرفه جویی میکنیم. این به این معنی نیستش که ما کمتر خرید بکنیم، چه بسا بیشتر هم میخریم، ولی در مجموع توی هزینه ها صرفه جویی میشه. یه چیزی که باید بدونید این که توی هلند فروشگاه هر هفته یه سری از اجناسشون رو تخفیف میزنن. از فروشگاه های مواد غذایی گرفته که میتونم بگم تقریبا همشون این موضوع رو دارن و حتی خیلی فروشگاه‌های دیگه اونها هم هر هفته یه سری چیزا رو برای تخفیف میذارن. یه سری فروشگاه مواد غذایی که اینجا هست مثل لیدر، فوما، آلبرت هاین، دیرک، اینا تو هر محله‌ای که شما برین حداقل یکی دو تا از این فروشگاه رو پیدا میکنید که هر هفته تخفیفایی رو میذارن که شما میتونید جلوتر نگاه بندازید و بسته به اون چیزی که نیاز دارید برید اونا رو خریداری بکنید. حالا در ادامه میخوام بهتون بگم که چجوری شما میتونید متوجه بشید که کدوم فروشگاه چه چیزایی رو برای تخفیف گذاشته. روش‌های مختلفی هستش که شما میتونید متوجه بشید کدوم فروشگاه چیا رو برای تخفیف گذاشته. یکی از قدیمی ترین روش‌ها که هنوز هم برای بعضی از خونه ها فرستاده میشه اینه که مجله های تخفیفشون رو آخر هفته میان داخل همین مال جعبه میلاتون میندازن، ولی این برای همه خونه ها صدق نمیکنه. ممکنه که برای خونه شما اینو بفرستن، ممکنه هم هست که نفرستن. اگه بفرستن که خب خیلی براتون کار راحت تر میشه. روش دوم اینه که شما زمانی که ورود میخواین بکنید به اون فروشگاه ها معمولا اون مجله ها رو جلوی در میذارن و شما میتونید بردارید. فقط حواستون باشه که مجله‌ای که برمی‌دارید مربوط به همون هفته باشه و قدیمی نباشه. روش سوم که خیلی هم راحته و من خودم معمولا این کار رو انجام میدم اینه که شما توی سایت اون فروشگاه که برید میتونید خیلی راحت نگاه بکنید که برای این هفته چه چیزایی رو برای تخفیف گذاشتن. حتی بعضی از فروشگاه ها هفته آینده رو هم مجله‌ش رو میذارن. زمانی که شما توی وبسایت اون فروشگاه میرید یه قسمتی داره به اسم فولدر که اونجا میتونید راحت نگاه کنید. اون مجله‌هایی که بهتون گفتم اینجوری هستش. حالا یه چند تاشو با هم دیگه نگاه میکنیم که ببینید چه جوریه. این برای فروشگاه فامار هستش. بعد همونجوری که میبینید مثلا الان آبجو رو اینجا گذاشته برای فروش، پنیر هستش، همه چی هست، از شوینده بگیر تا مشروب و تنقلات، میوه، سبزیجات. قیمتاشون هم میتونید ببینید. مثلا این حالت عادی به طور مثال نزدیک 8 تاست که الان شده 6 تا، 500 گرم گوشت. بعد نون اینا هم هستش و همه فروشگاه ها تک تکشون همینطوریه. دوره‌ای مثلا یه سری چیزا رو این فروشگاه این هفته تخفیف گذاشته و یه فروشگاه دیگه چیزای دیگر رو برای تخفیف گذاشته و همینطوری هی میچرخه. و خیلی چیزا رو شما میتونید بگیرید و نگه دارید مثلا دیرتر استفاده کنید. مثلا این پیتزایی که اینجا هست، خب شما زمانی که میبینید تخفیف خورده میتونید یه تعداد بگیرید توی فریزر بذارید، زمانی که عجله دارید و میخواین سریع یه چیزی بخورید مثلا میتونید ازش استفاده کنید. من یکم سریع ورق میزنم ولی شما هر قیمتی رو که دوست داشتید ببینید میتونید دوباره پاس کنید یا میتونید یه ذره برگردید عقب دوباره نگاه بندازید. کلا همه چی هستش دیگه. و این فروشگاه ها فقط مواد غذایی اینا نیستش، خیلی چیزای دیگه هم داره. الان جلوتر بهتون نشون میدم. مثلا میگم الان باتری و کیبورد و لباس و اینجور چیزا هم دارن. مثلا ایرفرایر گذاشته حالت عادی 80 تاست، الان گذاشته 40 تا، یعنی 50% تخفیف زده. فقط حواستون باشه چون مثلا اوایل مجله که اینجور نگاه میکنید اینا که اینجا زده تو طول هفته هر روزی که شما برید میتونید که با همین قیمتایی که تخفیف خورده بگیرید. معمولا آخرش اینجا همینطوریه. مثلا بیشترم روی مشروبا این موضوع پیش میاد که مثلا میبینید اینجا زده 31 آگوست، 1 سپتامبر، 2 سپتامبر که توی این روزها از هفته فقط این تخفیف ها شامل اینا میشه. اینو بهش دقت بکنید که اشتباه نشه. این هم همینطوره. مثلا نوشته که مثلا فقط توی 31 تا 2 سپتامبر. البته یه ذره مجله‌ش هم قدیمیه، من از قبل نگه داشته بودم. این یکی مثلا یه فروشگاه دیگه است به اسم لیدر. بعد این اصلا خیلی چیزای دیگه هم داره، حتی میبینید لوازم باغبونی و اینجور چیزا هستش و دوباره لباس و اینجور چیزها. و بعد اینجا هم که مواد غذایی، این هم دوباره به همون شکل، از شیرینی و نون تا گوشت و تنقلات و نوشیدنی و لوازم بهداشتی همه چی هستش.
میوه هم همینطوری. اینجا مثلا یه فروشگاه دیگه هستش دیرکت، این هم دوباره به همون شکل. یه نه از مغازه‌های دیگه هم که کراودواته که این میتونم به نوعی بگم مثل داروخونه میمونه. یه سری از داروهایی که نیاز به نسخه پزشک نداره رو شما میتونید از اینجا بگیرید و لوازم آرایشی بهداشتی اینا هم میفروشه. توی عکسی که من برای کاور برای تامنیل استفاده کردم اگه ببینید اون شامپوها رو گذاشتم. مثلا اون شامپوییه که با موی من سازگاره و من اونو به هر حال استفاده دارم و حالت عادی باید برم بیشتر پول بدم. یه موقع‌هایی که تخفیف میخوره من یهو میرم دیگه 4 تا 8 تا تعداد بیشتری ازشون میگیرم، چون دیگه تاریخ انقضاش هم اونقدر مهم نمیشه چون که شامپوه. مثلا الان اینجا هدن شولدر مثلا 3 تاشو گذاشته 10 تا، حالت عادی شما بخواید اونو بخرید نزدیک 18 یورو میشه. و این فروشگاه هم همونطور که گفتم بیشتر لوازم آرایشی بهداشتی و دارو و ویتامین و اینجور چیزها میفروشه. یه نکته هم بگم راجع به این کراودبات، اینم باید کارت داشته باشید. و ما یه سری که رفتیم خرید کردیم یه دونه شامپو بدن هم برداشتیم و زمانی که داشتیم حساب می‌کردیم دیدیم شامپو بدن رو واسه ما 0 زد، یعنی پولی بابتش ازمون نگرفت و ما خیلی خوشحال شدیم، گفتیم شامپو همینطوری شده، اینا هم پولی بابتش ندادیم. و دوباره رفتیم یکی دیگه برداریم، گفتیم یه بار دیگه امتحان بکنیم ببینیم که اون دوباره برداریم باز هم مجانی میشه و ما دومی هم برداشتیم باز پولی بابتش پرداخت نکردیم و ما 2 تا شامپو بدن بدون اینکه هیچ پولی بابتش پرداخت بکنیم از این فروشگاه گرفتیم. اینم یه دونه فروشگاه دیگه است. فقط یه نکته راجع به این فروشگاه بگم، اینو اگه بخواید از تخفیفاش استفاده کنید باید کارتش رو داشته باشید. خیلی وقتا مثلا میبینید اینطوری نوشته یه دونه به علاوه یه دونه، که مثلا شما پول یه دونه رو میدید و 2 تا میگیرید که نوشته خراتیس. و همونطوری که توی مثلا این مجله میبینید این بحث تخفیف‌های هفتگی فقط برای مواد غذایی و بهداشتی نیستش، چیزهای دیگه هم که مثل اینایی که اینجا میبینید مثلا 25% تخفیف و اینا زده، روی خیلی چیزا میتونید اینو پیدا بکنید. حتی برای فروشگاه اکشن هم به همین شکل، اکشن هم هر هفته یه سری چیزا رو برای تخفیف میذاره. قبل از اینکه بخوایم بریم برای نکته بعدی که خیلی نکته مهمی هم هستش، اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. این کانال رو من جدید درست کردم و خوشحال میشم که از این کانال حمایت کنید. یکی از مهمترین چیزهای خرید ما میشه بحث مرغ و گوشت. خب برای مرغ و گوشت یه روش اینه که میرید به همین فروشگاهایی که اسمشون رو بردم و مجله‌اش رو بهتون نشون دادم و اونجا بسته‌بندی گوشت و مرغ هست که میتونید بگیرید که قیمتاشون هم مناسبه، ولی اون گوشتا گوشته تازه مثلا مثل قصابی نیست که باب میل ما ایرانی‌ها مخصوصا باشه که دوست داریم گوشت اونجوری تازه بگیریم. روش دوم اینه که میتونید برید به قصابی، اونجا گوشت تازه بگیرید با کیفیت بهتر ولی قیمتش به نسبت خیلی خیلی بیشتر میشه. ولی نکته‌ای که میخواستم بگم اینجا، از فروشگاه‌های ترکی که اطرافتون هست غافل نشید. حتما چک کنید ببینید فروشگاه‌هایی که نزدیکتون هستن و ترکی هستن، حتی منظورم مغازه‌های کوچیک نیست، فروشگاه‌های بزرگه، حتما سر بزنید. ما توی شهر زندام هستیم که بغل آمستردامه و اینجا یه دونه فروشگاه بزرگ ترکی هست که خیلی تکمیله و خیلی چیزا داخلش داره که ما گوشت و مرغمون رو همیشه از اونجا میگیریم. قصابی داره، گوشت تازه میفروشن و قیمتش هم خیلی مناسبه نسبت به قصابی‌هایی که شما بخواید بریم اون گوشت تازه رو تهیه کنید. و یه چیز دیگه هم که مثلا تو فروشگاه‌های ترکی شما میتونید بگیرید، نون تازه است. هر روز پخت تازه دارن، نونای مختلف، حتی پیده و اینجور چیزا هم میفروشن و این خیلی خوبه. و از همه اینا که بگذاریم، کلا مواد غذایی و چیزهایی که توی فروشگاه‌های ترکی هستش با توجه به نوع پخت و پز ما ایرانی‌ها خیلی چیزا رو میتونیم اونجا پیدا بکنیم. اگه شما هم تجربه‌ای دارید اینجا در مورد فروشگاه‌های ترکی یا فروشگاه‌های دیگه‌ای که میشه ازشون خرید کرد، خوشحال میشم که توی کامنت برام بنویسید. حتی من نوشابه هم که میخوام بگیرم از همین فروشگاه ترکی میگیرم، چون که نوشابه‌هایی که مثلا از فروشگاه‌های دیگه بگیریم این قوطی‌های کوچیک قیمتش 60-70 سنت حدوداً، که زمانی که تخفیف میخوره میشه حدود 50 سنت که از 33 CL یک مقدار کمتره. ولی من از فروشگاه ترکی که کنارمون هستش قوطی‌های کوچیک کوکاکولا رو میگیرم که 33 CL هستش، از اونایی که توی فروشگاه‌های هلندی میفروشن یه مقدار بیشتره و قیمتش هم ارزون تره. باکس 24 تاییشو من میگیرم 12 یورو که یه وقتایی هم تخفیف میزنن میشه 10 یورو. اگه اطراف زندام زندگی میکنید و اطلاع نداشتین از این فروشگاه ترکی،
میتونید برام کامنت بذارید و من آدرس دقیقش رو براتون اونجا مینویسم. اگه نکته چیز دیگه ای هم بود که من فراموش کردم و شما میدونید، حتما واسم کامنت کنید و لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. خدافظ.